زنگ زدن دماغه F-14 های ایرانی. چرا رنگ دماغه F-14 های ایرانی تغییر کرده و چرا ایران دست به رنگ‌آمیزی و اصلاح رنگ پریدگی های تامکت های خودش نمیزنه؟ آیا با به وجود اومدن این مشکل کالایی رادار قدرتمند آوگ 9 کاهش پیدا کرده؟ با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. بدون شک F-14 یکی از پرحاشیه ترین جنگنده های تاریخ هوانوردی ایرانه. دلیلش هم برمیگرده به اینکه بهترین جنگنده‌ای هستش که در 4 دهه اخیر در ایران خدمت کرده. که همین هم باعث شده که F-14 ها همیشه در مرکز توجه باشن و حساسیت زیادی روی این پرشنکت های ایرانی وجود داشته. و نیروی هوایی همیشه سعی میکنه که این جنگنده های با ارزش همیشه در بهترین وضعیت عملیاتی خودشون باشن. ولی چند سالی میشه که بسیاری از جنگنده های تامکت ایرانی دارای یک نکته عجیب هستن و انگاری دماغه این جنگنده ها یا همون محل قرارگیری رادار این جنگنده ها زنگ زدن. موضوعی که در طول این چند سال تبدیل به یکی از بزرگترین سوالاتی که راجع به F-14 های ایرانی مطرح شده و برای خیلی از سوالی که دلیل رنگ پریدگی که شبیه زنگ زدگی هستش چیه و چرا نیروی هوایی ایران تلاشی برای از بین بردن این تغییر رنگ ها نمی‌کنه و آیا کشور توی تولید رنگ های جنگنده های کشور مشکلی داره؟ موضوع جذاب که توی ویدیوی امروز قراره به بررسی این مشکل بپردازیم و ببینیم که چرا این پدیده روی داده. آیا تغییرات دماغه تامکت ها به قرمز و یا قهوه‌ای روی رادار تاثیرگذار میشن و میتونن عملکرد رادار این جنگنده رو مختل کنن یا نه؟ و در نهایت هم میبینیم که چرا رنگ دماغه F-14 ها سفید انتخاب شدن. آیا ایران توانایی تولید رنگ‌های جدید رو برای جنگنده های خودش داره یا نه؟ پس خیلی خوشحال میشم تا پیش از شروع بخش اصلی ویدیوی امروز با ما همراه باشید و امیدوارم که با لایک و کامنت از تیم ما حمایت بکنید. F-14 های ایرانی که در دهه 70 میلادی وارد خدمت شدند و در دهه 80 میلادی به شکل بسیار گسترده و موثری برای دفاع از خاک آسمون ایران زمین مورد بهره برداری قرار گرفتند، ولی در طی این دهه همواره از مشکل کمبود قطعات یدکی و مشکلات تعمیر و نگهداری دست و پنجه نرم می‌کردند. موضوعی که همچنان هم وجود داره و از طرفی هم هزینه بالای نگهداری که این جنگنده داره اصلا باعث شد که نیروی دریایی آمریکا این جنگنده رو به نفع F-18 که در خیلی از جهات حتی از F-14 ها هم ضعیف‌تر بودن بازنشسته بکنه. و در کل جمع‌بندی مشکلات و پیچیدگی موتوری و قطعاتی که تامکت‌ها دارن معمولا باعث صرف زمان نگهداری و تعمیرات زیادی برای عملیاتی شدن این جنگنده ها شده. که در نهایت هم هدف تیم‌های نگهداری از صرف زمان و دقت بالاشون اینه که به قطعات حساس جنگنده آسیب وارد نشه. یکی از این قطعات حساس قطعات رادام هواپیماهای F-14 هستند. اما رادام جنگنده چیه؟ رادام در واقع یک قیف بزرگ در دماغه هواپیماه که در F-14 از جنس کامپوزیت و کولار ساخته شده تا روی امواج راداری تاثیرگذار نباشه. در کل رادام هواپیما قطعه حساسیه چون جنس بسیار نرمی داره. همچنین نخستین بخش از هواپیما است که با هوا در سرعت‌های بالا تماس پیدا می‌کنه و در سرعت‌های طولانی هم به خاطر استحکاک گرم میشه. رنگ رادام هواپیما بر اساس ترکیبی از نیازهای مهندسی، عملیاتی و مسائل نگهداری انتخاب میشه. این رنگ باید ویژگی‌های منحصر به فردی داشته باشه که بتونه روی پوشش خاص کامپوزیت یا کولار به خوبی بشینه و روی امواج راداری تاثیرگذار نباشه. البته که در طولانی مدت آسیب نبینه و از رادام در برابر حرارت محافظت بکنه. پس به صورت کلی 3 نوع اصلی از رنگ‌ها در رادام هواپیما استفاده میشه. یعنی سفید، خاکستری و سیاه که هر کدوم دلایل خودشون رو دارن. خب رنگ سفید چند ویژگی مهم در اختیار اپراتور F-14 قرار میده. اول از اینکه چون روشنه باعث میشه حرارت اثر کمتری روی رادام بذاره، چون همونطور که گفتیم رادام نخستین بخش از هواپیماست که با مولکول‌های هوا برخورد میکنه. برای پرواز طولانی مدت یا با سرعت بالا بسیار گرم میشه و این رنگ سفید کمک میکنه تا بخش بزرگی از حرارت دفع بشه. در نیروی دریایی آمریکا با توجه به اینکه هواپیما به صورت طولانی مدت روی عرشه ناو قرار میگرفتن و نور خورشید مستقیم روی اونا میتابید،
ارزش این رنگ سفید بیشتر پدیدار میشود. همچنین رنگ سفید مثل یه لایه محافظ عمل میکنه و رادوم رو علاوه بر نوسانات دما در برابر اشعه یووی و رطوبت هم محافظت میده. همچنین در تعمیر و نگهداری بیشتر به پرسنل کمک میکنه و خیلی راحت‌تر میشه خرابی‌ها رو تشخیص داد. و در کنار همه اینا رنگ سفید نیاز به لایه‌های کمتری برای پخش روی رادوم داره و هزینه ها رو هم کاهش میده. و به عنوان تکمیل تمامی ویژگی‌ها در استتار جنگنده هم کمک میکنه که در واقع رنگ سفید میتونه با پس زمینه آسمون و دریا به خوبی هماهنگ بشه و به استتار هواپیما در محیط کمک بیشتری بکنه. اما هر چیزی نکات منفی خودش هم داره. نکته منفی اینه که در طولانی مدت به خاطر گرما، اصطکاک و اکسایش یک سری واکنش‌های شیمیایی در لایه‌های زیرین رادوم ایجاد میشه که منجر به تغییر رنگ رادوم میشه. در بعضی از فضاهای عمومی و غیر تخصصی حتی بهش زنگ زدن هم میگن. موضوعی که اصلاً درست نیست. در نتیجه میشه گفت این رنگ قرمزی یا قهوه‌ای زمانی به وجود میاد که هواپیما سرعت پروازی فوق‌العاده بالایی داشته باشه. و خب توجه به اینکه F-14 های ایرانی که در دهه 70 میلادی وارد خدمت نیروی هوایی ایران شدند و به شکل بسیار گسترده و موثری در دفاع از خاک کشور در 8 سال جنگ با عراق و دوران پس از جنگ ایران عراق به کار رفتن و ماموریت‌های سنگین و طولانی مدتی هم انجام دادن، از طرف دیگه که مشکلات فنی در نگهداری از F-14 ها که به دلیل تحریم ها وجود داره باعث شده که این رنگ قرمز یا قهوه‌ای روی برخی از F-14 های ایرانی پدیدار بشه. یک ویژگی ظاهری خوشگل روی اونها اضافه بود. از هر کل با توجه به اینکه نگهداری F-14 با مشکلات فنی بسیاری همراهه و برخی تجهیزات و رنگ‌هایی که مخصوص رادوم هستن یا وجود ندارن یا عزمی هم برای به دست آوردن اونها وجود نداشته، بنابراین این پدیده همواره در تعدادی از F-14 ها دیده میشه. اما آیا فقط F-14 ها این مشکل رو دارن؟ خیر. همه هواپیماها اگر از فاصله نزدیکی به دماغشون دقت بکنین متوجه یک سری تغییراتی میشید که روی جنگنده هایی که رادار قوی تری دارن مثل سوخو 35 و F-14 ها بیشتر دیده میشه. اما از اونجایی که F-14 ها سرعت پرواز بسیار بالایی در ماموریت‌های گشتزنی هوایی و راهگیری داشتن و دارن و یه جورایی مهمترین جنگنده‌های نیروی هوایی هستن، به نسبت دیگر هواپیماهای موجود در ایران بیشتر دچار این پدیده میشن. و در کنار این موضوع چون رنگ رادوم هواپیمای F-14 سفیده، این موضوع به خوبی روی این رنگ روشن نقش میبنده و دیده میشه. اما رنگ دماغه بقیه جنگنده‌های ایرانی تیره است، برای همین هم به چشم نمیاد، ولی وجود داره. ناگفته نمونه این رژ لبی که F-14 های ایرانی دارن گویای اینه که چقدر ایران روی این هواپیما حساب باز کرده و چقدر این هواپیما در طول عمر طولانی که داشته پرواز داشته. حالا چرا رنگ دماغه F-14 های ایرانی سفیده و چرا عوضش نمی‌کنن تا این پدیده دیگه اصلا دیده نشه؟ تازه این رژ لب در هر هواپیمای منحصر به فرد و در تمامی هواپیما به این شکل پدیدار نمیشه. و اگه آدم بسیار ریزبین و با دقتی باشید میتونید رجیستر هواپیما رو از اون الگوی این پدیده تشخیص بدید. آیا میشه رنگ دماغه رو عوض کرد که این پدیده دیده نشه و چه رنگی میتونه جایگزین مناسبی باشه؟ خب از نظر علمی عوض کردن رنگ دماغه F-14 ها غیر ممکن نیست. اما توجه داشته باشید که در ایران به دلیل مشکلاتی که توی تامین بودجه هستش و نیاز به عملیاتی بودن ناوگان به ویژه در خصوص F-14 وجود داره، نیروی هوایی زیاد به دنبال این نبوده که رنگ دماغه را عوض بکنه، چون کار هزینه بریه و با محدودیت بودجه‌ای که وجود داره تامین دستگاه و رنگ مورد نیاز برای رنگ کردن رادوم ها پیگیری نمیشه. اما رنگ‌های خاکستری و سیاه هر کدوم میتونن جایگزین مناسبی باشن، به ویژه رنگ خاکستری که بسیار نزدیک هست به رنگ سفید. از همون ویژگی‌های رنگ سفید بهره منده، یعنی کنترل دما و رعایت استتار. اما این به معنای این نیست که ناوگان فعلی تامکت‌ها اصلاً در بخش رنگ رادوم‌های خودشون بازسازی رو تجربه نمی‌کنن. و معمولاً بیشتر ناوگان تامکت ایرانی و به ویژه ناوگانی که به تازگی ارتقای اساسی رادار آویونیک دریافت کردن، در بخش رادوم هم دچار بازسازی‌هایی شدن و بعد از رنگ زدن دوباره این ناوگان وارد ناوگان عملیاتی میشن. ولی خب بعد از گذشت چند هزار ساعت پرواز این ناوگان دوباره شاهد رخ دادن این مسئله در تامکت‌های ایرانی هستیم. همچنین جالبه بدونید که به شکل استاندارد جنگنده‌هایی مثل فانتوم ها و تامکت‌های ایرانی برای عمر مفید سازی 20 ساله مدل 20000 ساعت هستند. این به معنای اینه که هر فروند جنگنده باید سالی میانگین 1000 ساعت در آسمون کشور پرواز بکنه. ولی خب با توجه به اینکه 8 سال جنگ ایران عراق و سایر جنگ‌های منطقه‌ای و در نهایت افزایش سطح تنش‌هایی که به شکل روزمره توی خاورمیانه رخ میدن،
این ناوگان استراتژیک معمولا به عنوان لبه تیغ ناوگان نیروی هوایی ایران در آسمون ایران زمین به پرواز در میاد. همچنین جالبه بدونین که با توجه به اینکه ناوگان تامکت‌های ایرانی دارن به رادارهای ایتالیایی گریفو با فناوری پالس داپلر و در نهایت یه رادار آرایه‌فازی فعال با فناوری ناشناخته مجهز میشن، قطعا عمر رنگ این رادارها دوباره کاهش پیدا میکنه. در واقع درسته که ایران دماغ‌های این رادارها رو میتونه بازسازی و دوباره رنگ بزنه، ولی خب با توجه به اینکه رادارهای قوی‌تر با پالس و امواج راداری سنگین‌تری به این رادار و رنگش برخورد خواهد کرد، دوباره امکان افزایش فرسایش این رنگدونه‌ها وجود داره. اما حالا یه سوال به وجود میاد و اونم اینه که آیا این تغییر رنگ دماغه رادار این جنگنده میتونه تغییری در عملکرد رادار آوگنو و رادارهای جدید تامکت‌های ما به وجود بیاره؟ حقیقت ماجرا اینه که درسته که این تغییر رنگ حداقل از روی ظاهر باعث میشن که فکر بکنیم که این تغییر شیمیایی میتونه مانعی برای استفاده حداکثری از توان رادارهای جنگنده تامکت و یا هر جنگنده دیگه‌ای که دچار این مسئله شده بشن. ولی خب خوشبختانه گویا این تغییر رنگدونه هیچ تغییری روی نحوه ارسال دریافت امواج نداره و رادارها با به وجود آمدن چنین رخدادهایی باز میتونن به شکل مناسب و عادی کارشون رو انجام بدن و در کل این تغییر هیچ مشکلی در عملکرد رادار اصلی فایترها ندارن. اما برسیم به جنبندی ویدیوی امروز. فرسودگی رادوم یا همون دماغه جنگنده ها در تمامی فایترها امری رایجه و این مسئله به دلیل امواج راداری که به شکل دائمی توسط جنگنده ها و در طول زمانهای طولانی منتشر میشن بر روی رنگ و رادوم این جنگنده تاثیر میذارن. ولی خب این مسئله در جنگنده هایی که رادوم سفید دارن بیشتر از سایر رنگ های عملیاتی این بخش توی چشم هستن. و خب دلیل اصلی تغییر رنگ دماغه رادار تامکت‌های ایرانی هم نرخ بالای پروازهای تامکت‌ها، گذشت زمان و در نهایت عدم رنگ زدن دوباره این بخشه که این مسئله برمیگرده به کمبود بودجه‌ای که نیروی هوایی ایران داشته. ولی خب امروزه و بنابر تصاویری که از تامکت‌های جدید و ارتقا یافته ایرانی منتشر شده، گویا جنگنده‌های جدید ایرانی در این بخش اوورهال‌ها و بازسازی‌هایی رو گذروندن و کم کم نهاجا داره سعی میکنه تمامی ناوگان خودش رو بازسازی و ارتقای اساسی بده. و برخلاف شایعاتی که پخش شده، نه این تغییر رنگ توی عملکرد رادار تأخیر یا مشکلی ایجاد میکنه و نه کشور توی تولید این نوع رنگ‌های مخصوص مشکل داره. و دلیل اصلی وجود چنین ناوگانی با چنین دماغه‌هایی هم سن بالای ناوگان ایرانه و در نهایت نیاز به تعمیر و بازسازی بخش‌های اشاره شده هستش. که البته این مسئله در بین بسیاری از جنگنده‌های روز فعلی هم اتفاق میفته و هر چقدر ساعت پروازی این فایترها بالاتر باشه، این فرسودگی هم زودتر رخ میده. و خوشبختانه چند سالی هستش که با وجود کمبود تجهیزات روز و قطعاتی که ناوگان فعلی کشور داشتن، وزارت دفاع و نهاجا تونستن این رنگ‌ها رو به شکل بومی و یا با خرید این مدل از رنگ‌ها از دیگر کشورها در طول سال‌های اخیر تامین برای جنگنده‌های قدیمی کشور عملیاتی بکنن. و در نهایت هم امیده که با گذشت زمان و خبرهایی که داره به گوش میرسه، کم کم مقدار وابستگی نیروی هوایی ایران به ناوگان قدیمی فعلی ما کمتر بشه و با ورود هواپیماهای جدید روسی به کشور و افزایش مقدار اوورهال‌ها و بازسازی‌های اساسی ناوگان فایترهای کشور کمتر شاهد پخش شدن خبرهای زرد در مورد ناوگان هوایی ایرانی باشیم. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدا یار و نگهدار.